در نزدیکی چوک کمربند بابا یادگار یا یک ذره پیش بریم جوی آجر. اکثریت مردم آقچت نانوایلک بار تجربه‌سی بار ما yaxshi biladi و foydasi ko'p. Nima gap? جوی هاجر بیاییم و باز پیش استاد جاوید نیاییم شیریخش نوش جان نکنیم. مزار مایک مزار سوپر شیریخ دست خدمت مردم است. دقیقاً مزار مایک مزار شیریخ. بیشتر نصیبشان بکنند. واقعا یک فضای خیلی طبیعی را به مشتریش اینجا مهیا ساخته است. سلامت بشین. ما هم هر سال شما را اینجا یک دفعه میبینیم، خوش میین. نور دیده ایتون هر وقت که میبینیم خوش میین ما در خدمتتان. آجر دیگه جای ما از دیگه جای مشتری داریم. شکر خدا یار دوستا زیاد است، میاین میشینن، کل از گلزار است. بینندگان عزیز جای شما واقعا خالی است. اگر به مزار شریف بخیر آمدین و باز طرف شلگر میرفتین، اینه در منطقه جوی آجر اونجا مزار سوپر شیریخ. بیننده های عزیز یوتیوب چینل مزار مایک، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وقت همه بخیر. حیات الله ساخته هستم همراه همکار نازنین بشیر جان. امروز از این منطقه در خدمت شما هستیم. در نزدیکی چوک کمربند بابا یادگار یا یک ذره پیش بریم جوی آجر. امروز پنجشنبه است. بیروبار سر سرک عمومی خیلی زیاد است. کارمندا دیگر رخصت میشه به طرف خانهشان میره، یا شلگر است، چمتال است، شاید کشنده، هر جایی که دلشان است میرن. گرمی مزار دیگه امروز ماشاءالله 42 درجه بود. از افغانای عزیز ما که در همچون شرایط بازم خیلی مصروف هستن ولی برای برنامه های ما وقت میگذارن، برنامه های ما را تماشا میکنن، کامنت رای میکنن. از شما یک تشکری ویژه میکنیم. در نزدیکی چوک سلیم شهید یا کمربند کنه بابا یادگار هستیم که باز اون منطقه به نام مشهور به نام جوی آجر است. سلام آمده بودیم، امروز هم آمدیم به اینجا سر زدیم و گرمی مزار شریف شما خبر داریم که چقدر زیاد است. امروز 42 درجه شده بود. به هر صورت با ما باشید. ما این عصر یک برنامه متفاوت از همین منطقه جوی آجر که پارسال ما بعضی از دوستا که در فرانسه زندگی میکردن ولی از اینجا بودن هم سر خوردیم. هم اینجا مسعود جان قادری خراسانی در این چهار اطراف زندگی میکرد. یک سلام ویژه برای تقدیم میکنم. خودت یک همراه بعضی از دوستان مثل بیبی کریمه، اکرم و بعضی نسیمه فضلی و بعضی حیا نورزی و اعضای تمام فامیل حیا نورزی، شما خاص هستین. همیشه کامنت رای میکنین، همیشه از ما حمایت کردین. خانه تانا باید پیر منن کور مودن باشین که امروز ما در برنامه چی رو به تصویر میکشیم. تا آخرین دقایق برنامه تماشاگر باشین. بیننده عزیز، نانای وطندار عزیز ما را دیدیم. ما تو یک چند از امرشان صحبت بکنم و در پختن نان مردم آقچت خیلی دست بالا دارن. بیاین که اینا از کجا هستن. سلام علیکم خلیفه جان، چی حال دارین؟ خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ خیر و خیرت. داری صحبت بکنیم ازبکی؟ ازبکی صحبت کنیم بهتر میشه. ازبکی؟ What is the mother? ابراهیم. خیرم بلاست. آقچت بلاست. شو اکثریت مردم آقچت نانوایلک بار تجربه‌سی بار ما yaxshi biladi و foydasi ko'p. Nima gap? Vaqt tajribasi bo'lmasa bir karobar peshaytmoq xeyli mushkul bo'ladi-da. Tajribasi boy ko'p beshta qiladi siz bizda. Siz o'zingiz necha yil mas'ulsiz shu nonga? Taqriban 10 yil bo'ladi-da. 10 yil? Ha jona. Shu mozorga edingizmi? Bale jona, mozorga. U shu bilan mozorgami yo oqchaga? Yo, u oqchaga. Oqchaga? Ha jona. Mayli. Bir nafarga non bering, qancha non bakordi? Kendinizde. Randizda 3 va 4 Biri?
دو دانه‌اش 50 4 50 رو بر 4 تاش 50 5 تا 50 5 تاش 50 میگن 5 تاش 50 9 تا 100 9 تایش 100 روپه نیچه گرامlık در şunlar 170 gram ha kundaga necha ta pishirasiz bo'lar 15 non bo'ladi-da 15 necha nafarsiz bera bu bir 6-7 nafar bor vaqtini o'zmaymiz inaqa sog' bo'ling salomat bo'ling sog' bo'ling روزانه 1500 نان تربیه 1500 نان پخته میکنن و بعضیا شما خبر دارین یک ذره پیش تربیه هم کاریم کار متشکل نزنید اینجا سرکس بعضی آدم باید اعتبار نکنه بعضی نانوایی حتی 2000 نان هم پخته میکنه شما خود در برنامه ما اکثرا متوجه شدین این موضوع را میریم یک قسمت یک چند صد متر هم بالا میریم 100 متر بالا میریم 100 یا 1.5 متر اونجا نمازهای عصر میخونیم بخیر باز هوا گرم است نه در برابر گرمی چی تاب میاره ایره دیگه شما میفهمید برو باز در لابلای برنامه تصویرش برای شما نشان میدیم بینندای عزیز جوی هاجر بیاییم و باز پیش استاد جاوید نیاییم شیریخشان رو جان نکنیم همراهش قصه نکنیم سری چپرکت نشسته چهار طرف نبینیم دیگه اصلا کیف نمیکنه ما سال یک بار که با اینجا سر میزنیم جوی هاجر حتما پیش استاد جاوید میریم و همراهشان قصه میکنیم که خوشبختانه همیشه خود استاد جاوید همراه شاگرداشان است به همکاریم بریم هم به تو چپس هم دارد او روز یک ویدیو مانده بود یکی چپس میگفت یکی چسپ میگفت ممتاز گوشنکی باشه هر دوش خورده میشه خب میریم روشان صحبت میکنیم سلام چل دارین خوب هستین بخیر صحتمند خیر خیرت استاد جاوید سلام علیکم واه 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 بسیار ببخشید خوب هستین بخیر صحتمند خیر خیرت خیرتی است بخیر هستین لالا جان سلام علیکم شما خوب هستین بخیر صحتمند سلام علیکم خوب هستین بخیر صحتمند خیر خیرت سلامت خانواده چیکار داری استاد جان خوب هستین بخیر هستین یعنی باز نگین که اول ما را نمیگیره سال یک دفعه پیشتون میم نه بله بله آنا بعد گرمی مزار که زور شود دیگه باز دیگه کار شما یک ذره خوب میشه نه بله بله امی 29 سال 30 سال شد یعنی از اون 29 است 28 بود 29 شد 28 بود 29 شد بله خوشبختانه همین که میایم جور و صحتمند شما را میبینیم چند لحظه برای شما صحبت میکنیم همین برای ما همه چیز است زنده باشید خوش میاد خانواده بخیر باشید مقصد ما فراموشکار نیستیم آرام باشید خوش میاد پارسال برای ما گفته بودید که پیش کی شاگرد بودین پیش حاجی ندیف تاج قربانی ما 20 روز پیش رفتیم همراه یک شاگرد دیگه هم صحبت کردیم خود زیردست خودش تیر شده بود و شاگردش هم از تاشقرخان بود بله و گفت تاشقرخان هم شیریخ خانه داریم نام شادی ما رفت که ممتا و هم شاگرد اصلیشان بود در این 29 سال شاگردیم داخلش میه یا نمیه؟ یا چرا نه 4 سال شاگردی کردیم بعد 4 سال ما خلیفه شدیم پیش استاد شاپور هم گاهی اوقات میری؟ بله میرم بعد خدا بخش خلیفه ما وفات کرد خدا اونجا جنت داشته باشه از بچه‌اش اول میگیری؟ بله اول میگیرم قند بچه‌ها داره واقعا باید خوب آدم خوب بگه بعد آدم باید بگه بله بله چند بجه بیروبار شروع میشه امروز خب میفهمید گرمی این 42 درجه بود 5 بجه شروع میشه دیگه تا 5 بجه شب تا 10 بجه 12 بجه شب 12 بجه شب کمی تغییرات آوردی یا مثل سال گذشته است تغییرات آوردیم مال بخیر میبینیم بله مدیر مالی هم گرفتی فکر میکنیم این سال کارمورا کمی خوب شده خوب است شکر خدا را شکر برادرتان است برادر بله خب آیا جان از صفر شروع کردیم به اینجا رفتیم خدا را شکر بله آفرین به همتتان اول یاد نه یک باید دوکانک داشت و پر اول آمده بود بله بله دقیقاً حال نامخدا این مکانه که شما تزیین کردین این گل و این چیزا این کسایی که شوق گل داشته باشه ما مطمئن هستم که استاد میشه نمیجه شریخ نوش جان میکنه باز میره چی نوع شریخ داره ممکن است بعضی دوستا چند روز بعد بخیر به افغانستان سفر بکنه باز روزای جمعه که طرف شلگر میره از اون طرف که باز میه این طرف حتما یک شریخ نوش جان میکنه ما از میوه تازه توت زمینی داریم ام داریم کیله داریم آلو گیلاس داریم میوه خوش پسته چهارمغز بادام داریم
حالا چند شاگرد خودت داری؟ ما استاد خودم جاوید. فعلا 1 2 3 4 5 تا دارم. 2 تایش هم خلیفه شد امسال رفت. ماشاءالله. دعا دادید؟ دعا. اینو میرم می‌خواستم پرسام یکیش بکنم. بیادر خوردن بود که رفت. او کجا رفت امین؟ او دکارت خراسان رفت. جور کردن اونجا؟ بله دیگه یک تن در واسه همین بود که او در کوچه بابا قنبر رفتن. همسایه ماسو. در کدام کوچه‌ش هست امی؟ کوچه پخت فروش هاست بخیر. صحیح همسایه است. ما خود دیگه زنگ زده بودیم گفتیم که دیگه پشت شریخ شما دق شدیم. میخوایم که تو یک شریخ جانانه آماده بکنید. چند دقیقه بعد بخیر آماده میشه. شما تشریف ببرین شریخ هم پیش کنید. بیروبار هم نمخته خیلی زیاد صدای است. زیاد وقت شما را نمیگیریم. شما جور کنین. باز تشریفاتش مدیرتون بخیر راه میکنم. برادر شما کلان هستین یا نه؟ ما کلان هستم. شما کلان هستین. ای ماشاءالله ای ماشاءالله. ما دیگه منتظر ان شاء الله میمونیم باز امروز اونجا میشینیم. خوب قسم میکنیم. صحیح است؟ شما بفرمایید شریخ هم. خداوند ما شما را زنده داشته باشد. این وعده ما شماست. اگر در مزار باشیم اگر زنده باشیم سال یک بار حتما میایم و شما حتما اول میگیریم. ما خیلی دوست دارم. مزار ما یک مزار سوپر شریخ دست خدمت مردم است. دقیقاً مزار ما یک مزار شریخ. جاوید جان خانه آباد ما منتظر هستیم با صحبت میکنیم. صحیح سلامت باشید بخیر باشید. بینندگان عزیز از استاد جاوید یک تشکری ویژه میکنم. خودشون خیلی زیاد مصروف بود. خوشبختانه بیادرش با همراه ماست و یک دوست رفیق ما که سال یک بار اینمی جمعرایشان سر میخوریم. سلام علیکم. سلام علیکم. چه دارین؟ خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ خیر خیرت. خوش هستم که سال یک بار میام شما را اینجا میبینیم. تشکر سلامت بشین. ما هم هر سال شما را اینجا یک دفعه میبینیم خوش میین. نور دیدیتون را وقتی میبینیم خوش میین ما در خدمتتون. امشب مقصد میمانتون هستیم. ان شاء الله ما در خدمت. سلام علیکم. چه دارین؟ خوب هستین؟ بخیر صحتمند؟ خیر خیرت. خانه آباد. نامتان؟ عبیدالله حسینی هستم برادر استاد جاوید. استاد جاوید کلان است شما؟ استاد جاوید بزرگ هستن. چند سال شما کلان است؟ از ما تقریبا یک 15 سال بزرگ هستن. 15 سال؟ بله. ماشاءالله. پارسال شما لکن نبودین ما آمده بودیم. ما وظیفه جای دیگری است. گاهی میایم اینجا یک جای تفریح جور کردیم برای جوانا و برای دوستا. کسایی که همین جوی آجر زندگی میکنن. جوی آجر دیگه جای ما از دیگه جای مشتری داریم. شکر خدا یار دوستا زیاد است میاین میشینن گل از گلزار است. دقیقاً. یعنی میاین میشینن. یعنی خصوصا کسایی که گلباز باشن شب گل داشته باشن. یعنی فضا رو ببینن. ما میگم شاید موتورسیکل هر چی که داشتم شاید توقف بتونن بخیر که چند دقیقه نجیب بشینن لذت ببرن. بله ولی خود سرش دیگر است. پس اونترا بیروبار زیاد میشه اینجا دیگه اینجا جای نمیمونه. چند مجا خوب بیروبار زیاد میشه. اینجا بیروبار اینه یک نیم ساعت بعد دیگه بسیار بیروبار میشه. زیاد میشه. بله فامیلیا میایه و بچه‌ها میایه کل میایه اینجا. خودتون دیگه از در رابطه با شریخ دیگه هیچ زیاد ندارین. من خودم هم استاد هستم. خب بله. شما هم دیگه حتما شاگردی استاد جاوید بودین؟ بله پیش استاد جاوید شاگردی کردیم. همه کل برادرها شاگرد استاد جاوید هستیم. فعلا دیگه شما مسئولیت دخل به عهده دارین؟ گاهی میایم. من خودم جای مدیر هستم. جای مدیر هستین؟ بله. بعد از رسمیت حتما میایین؟ بعد از رسمیات وقت نه وقت میایم. بله. تشریحات بتین از چی ساخته شده که باز گرمی و مزار خو میفهمه که او نکنه ولی این شریخ ما با 3 تم هستن. خوش شریخ هم است تو زمینی است کیله هستن. خب شریخ سادام داریم. چی است؟ یکی است کیله هستن. این تو زمینی است. این تو زمینی است. بله. همش بازی است. یا هم است بله. میوه هم است. میوه ما شریخ میوه خشکام داریم. خوش. شریخ پسته داریم، شریخ چیز داریم، بادام داریم، چهارمغز داریم. کسی که فرمایش بده یار دوستان باز ما برش یارم درست میکنیم. گاهی اوقات افغانای هستیم که در خارج از افغانستان زندگی میکنه مثلا میای چکر مزارش طرف سر میزنه یا نه؟ بله زیاد میان دوستا که نمی یوتیوب چینل شما را دیدن ما را جای ما را میپالن آدرس ما را میپالن از یار دوستا باز میین اینجا. بیشتر متوجه بودی یک خواهر عزیز ما گفتن که از آلمان آمدید. از آلمان آمدید. همه جا آمده بودن گذاشتن.
تصویر ما آمده مکتوب تصویر اگه آورده باشه حتما مکتوب سرش دلیت میکنم. یعنی دوستایی که از خارج هم سر میزنن اینجا. بله اینجا سر میزنن اینجا. ما بجوزی دکان دو جای دیگه هم دکان داریم. کجا؟ کارتی سول و کارتی آریانا. خب و مربوط شاگردای استاد میشه یا از اعضای فامیل است؟ امی کل برادر هستیم دیگه، شاگردای استاد جاوید هستیم. چند برادر عملا مسئول کار شریعت است؟ کلا 6 برادر هستیم. 6 برادر؟ بله. خمیره یک ذره این طرف بانم که ولی سقوط نکنه که باز نگویه که نه نامخونه تو سخت مانده. اگه دیگه میشد ولی گرمی مزار وقت سقوط میکنه. اما استاد جاوید از یک تکنیک کار گرفته که سقوط نمیکنه. خانابت بسیار زیاد تشکر از زحمت‌های شما، از زحمت‌های استاد جاوید، از شاگردایش که هر سال میایم از ما یک خوب پذیرایی میکنن. خوشمین هر وقت که من ما بنده غیر فقیر در خدمتتان هستیم. خانابت بسیار زیاد تشکر. خیلی شروع میکنم کالی. شما بسم الله او نکنه ولی نه نشه. شما بسم الله بکنید. شروع کنیم. بینندگان عزیز جای شما واقعا خالی است. اگر به مزار شریف بخیر آمدین و باز طرف شلگر میرفتین اینمی در منطقه جوی آجر اونجا مزار سوپر شریخ مزار ما گفته استاد جاوید مزار سوپر شریخ در خدمت شما هستم. ما دیگه نوش جان میکنیم باز شام با شما خداحافظی میکنیم. نامش چی است؟ عبدالمصور. مصور. سال است یا سال چند سال است؟ این تقریبا 4 سال است. 4 سال؟ آی ماشاءالله. چند فرزند داری؟ 2 دانه فرزند دارم. 2 تا. هر دوش بچه است؟ هر دوش بچه. ماشاءالله. خدا کنه. سید مصور. بینندگان عزیز از استاد جاوید یک تشکری ویژه میکنم. خانهشون آباد، خداوند بیشتر نصیبشان بکنند. واقعا یک فضای خیلی طبیعی را به مشتریش اینجا مهیا ساخته است. بعد از دیگه بیروبارش ماشاءالله خیلی خوب میشه و از شما یک تشکری ویژه میکنم که تا آخرین دقایق برنامه با ما بدید. از خواهر عزیز و گرامی ما نوریه هم یک تشکری ویژه میکنیم که در شرایط در کنار ما بودن که هرچی کلمات توصیفی را به کار ببرم هنوز هم کم است. از بعضی مردایی که خود از زیاد اعلام میکردن، بعضی از مادرای عزیز ما، خواهرای عزیز ما خیلی باثبوت، خیلی با وفا هستند. از این خاطر احترام ویژه برایشان دارم، چون هیچ وقت با احساسات کسی بازی نمیکنه و هیچ وقت کسی را فریب نمیدهند. واقعا همو لطف و مهربانی و عاطفه خانما باید در حد بالا برش احترام بگذاریم. تا برنامه بعدی که ما آیت الله ساغزی در خدمت شما قرار میگیرم، همه شما را به خداوند یکتا و بی همتا میسپارم. خداوند حافظتان.